در این جلسه آموزش ترسیم پله به صورت ال رو داریم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه هنوز کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که ما به صورت روزانه آموزش‌های کاربردی نرم افزار رویت رو خواهیم داشت. دوستان، در این جلسه میخوام ترسیم پله به صورت ال که به صورت آماده در رویت وجود داره بهتون آموزش بدم. نکاتش رو بگم تا در ترسیم و تنظیماتش هیچ مشکلی نداشته باشیم. با هم دیگه بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، پروژه جدید باز کردم، یونیت ستاپش رو تنظیم کردم. بریم داخل الیویشن شیم و ارتفاعش رو بذاریم روی 3 و 10. اوکی، در میزنیم و دوباره وارد لول 1 میشیم. یه دونه اسکیپ میزنم که از حالت لول خارج شم. استیر رو میزنم. از اینجا مدل استیر رو انتخاب میکنم و میذارم رو حالت مونولیتیک و تنظیمات لازم رو همونطور که در جلسات گذشته آموزش دادم انجام میدیم. لول ها رو چک میکنیم. میخوایم لول 1 برسه به لول 2. اینجا که درسته به همون دیزایر نامبر رو 18 تا داده. تریت دپس رو میذاریم رو 300. وارد ادیت تایپ میشیم، دوپلیکیت میگیریم، اسم بهش میدیم و اوکی میکنیم. میریم روی ران تایپ و متریال کانکریت بهش میدیم. کانکریتینگ کست اوکیه. تریت و رایزر هم میتونیم بهش بدیم و همچنین متریال های متفاوتی میتونیم به تریت و رایزر بدیم. بذار یه چوب مناسب پیدا کنم. اوک، رنگ مورد علاقه منه و همینو میذارم. کنترل سی و کنترل وی و همین متریال رو به رایزر هم نسبت میدم. بچه تمام تنظیمات مربوط به پله که تا به این لحظه آموزش دادم در اینجا وجود داره. شما میتونید همه رو تک به تک عوض کنین و بر اساس طرحتون بهش تنظیمات مورد نظر بدید. اپلای کنیم. اوکی میکنم و در اینجا شما میتونید بهش ساپورت بدید، یعنی استرینگر بذارید یا اینکه کریج بذارید، هر چیزی که صلاح میدونید. که فعلا من هیچی نمیذارم، اپلای میکنم و اوکی میکنم. بعد از اینکه تنظیمات رو به صورت کامل انجام دادید و اینجا ببینید اینو میذارم روی 300. این هم فراموش کردم. اینجا هم تری دپس رو میذارم روی 300 و ران ویدث رو میذارم روی 1.20. اپلای. اوکی، حالا دیگه هیچ مشکلی اینجا وجود نداره. میرم روی حالت ال شیپ مدل آماده خود رویت کلیک میکنم. حالا در جای مد نظرم قرار میدم. اوکی، پله رو انتخاب میکنم. اندوید رایزر رو بر میدارم. حالا بچه ها چیکار باید بکنیم؟ پله آخر رو بهش اضافه کنیم که به لول 2 برسه. تمام مراحل، تمام نکاتی که در ترسیم پله به صورت استریت ما انجام میدادیم در این حالت هم باید رعایت شه که هیچ اروری نگیرید. اگر به قسمت پراپرتیز بریم میبینیم که دیزایر نامبر و اکچوال نامبر آف رایزرمون جفتش 18 تاست و از لول 1 شروع میشه به لول 2 میرسه و هیچ مشکلی نداره و ما پله ال شیپمون رو که به صورت پیشفرض در خود رویت وجود داره رو ترسیم کردیم. ریلینگ هم بر میدارم که پله رو با دقت بیشتری بتونیم ببینیم. اوکی، فینیش رو میزنم و وارد الیویشن میشم. بچه‌ها میبینید
به راحتی دو تا الیویشن رو بذارین چک کنیم که از هر دو طرف ببینید که به راحتی با استراکچر درست و به صورت اجرایی ما پله رو ترسیم کردیم. وقتی که تمام موارد رو، نکاتی که قبلا در جلسات گذشته ذکر کردم رو رعایت کنین، بدون هیچ گونه اروری پله رو میتونید راحت ترسیم کنین. بچه وقتی که وارد ادیت تایپ میشیم میتونیم بهش استرینگر هم بدیم، یعنی ساپورت بدیم، چه ساپورت راست و چپ. ولی متاسفانه در این حالت، در هنگامی که ما پله ال شکل رسم میکنیم، وقتی که استرینگر بهش میدیم در قسمت اتصالات نمای بصری قشنگی نداره. میبینید این شکستگی های گوشه ها و اینکه ما در اینکه ما لندینگ نداریم و در قسمت لندینگ این دوتا باید به هم متصل بشن. با استرینگر ساده این کار قابل انجام نیست. تنها راه حلی که به ذهن من رسید، حالا به نظر من کاربردیه و تا به امروز ازش استفاده کردم، اینه. پله رو انتخاب میکنم، وارد ادیت میشم و استرینگر ها رو میذارم روی نان، اپلای میکنم و اوکی میکنم. اگزیت رو میزنم. خب اگر شما در نظر داشته باشید که به سازتون استرینگر بدید، بذارین این نارم ببندم. خب اگر شما تصمیم داشتید که به سازه پلتون استرینگر بدید، دیدید که از استرینگرهای معمولی و به روش نرمال نمیتونیم این طرح رو اجرایی کنیم. پس بهتره که از این روش استفاده کنیم. پله رو انتخاب میکنیم، وارد مودیفای میشیم و از قسمت پینت متریال مورد نظرمون رو پیدا میکنیم. اگر میخوایم همین اوک رو بدیم یا یه متریال متفاوت دیگه بدیم، مثلا متال میخوایم بدیم، انتخاب میکنیم و شروع میکنیم به کلیک کردن بر روی استرینگرها. بچه‌ها با دکمه تب میتونید انتخاب کنید. ببینید اگر من الان تب رو بزنم در بین نقاط مختلف میچرخه، و یا اینکه خودتون اگر رفتید با موس روش و انتخاب کردید این رنگ بر روی اون قسمت قرار میگیره. در هر حال با این کار شما میتونید طرحتون رو ارائه بدید. ببینید وقتی دور باندریش، وقتی دور باندری اون قسمت آبی میشه، شما کلیک کنید متریال رو میگیره به خودش. ببینید دوباره اینجا کلیک میکنم یه سمتش رو انجام میدم، شما سمت دیگهش رو خودتون انجام بدید. خب میبینید چقدر جذاب و راحت من تونستم بهش یه استرینگر متال مناسب بدم. حتی اگر ما پله رو انتخاب کنیم و وارد ادیت استیر بشیم و ادیت رو بزنیم و بریم در ران تایپ، آندرسایتش رو به صورت استپ کنیم، ما دیگه مشکلی با استرینگر نخواهیم داشت. میبینی؟ استرینگری که با حالت پینت بهش دادیم با تغییر حالت استراکچر تغییر حالت میده و هیچ مشکلی برای ما ایجاد نمیشه. بچه یه بار پله رو انتخاب میکنم، ادیت تایپ رو میزنم، وارد ران تایپش میشم، ضخامت تریت رو میذارم رو 3 سانت، اپلای، اوکی و اوکی. خب منطقی تر شد. خب دوستان میبینید که من اینجا اومدم به کمک پینت متریال دادم و استرینگر رو فقط به قسمت سازه دادم. شما حتی میتونید به لبه های پله هم
با کمک پینت استرینگر بدید. اگر دوست داشته باشید لبه های پلتون هم تا لبه های پله استرینگرتون بالا بیان، باید دونه دونه اینا رو انتخاب کنین و استرینگر رو بالا بکشید. میبینین؟ دوستان بعد از اینکه به کمک پینت استرینگرتون رو طراحی کردید، میتونید قسمتی از استراکچر پلتون رو انتخاب کنید و این خطهایی که اینجا هست رو بذارین روی حالت هیدن. میرید وارد آرکیتکچر میشید، مدل لاین رو میزنین و از اینجا در قسمت ویو لاین ورک رو میزنین و اینویزیبل لاین رو میزنید و دونه دونه خطها رو انتخاب میکنید و رو حالت اینویزیبل میذارید. خب یه مقدار دقت بیشتری میخواد تا تمام خطوط پاک بشن، در واقع اینویزیبل میشن، نامرئی میشن و شما طرحتون برای ارائه آماده میشه. این قسمتش هم بذارید من بزنم اینویزیبل بشه. اینجا دورتر بیام. اوکی. میبینید تمام خطوط آزاردهنده پاک شد. الان دقیقا متریال یک دست داریم. میتونید همین قسمت یه قسمتی از پلتون رو، یه مقدار قسمت وسیع تری از پله رو انتخاب کنین. مثلا اینجا هم شما همه رو با پینت آماده کنین و خطها رو به کمک اینویزیبل لاین پاک کنید و برای ارائه کارتون رو آماده کنید. خب دوستان، این هم از پایان این جلسه. در این جلسه بهتون آموزش دادم که چطوری از حالت ال شیپ خود روید استفاده کنید و یک پله اجرایی ال شیپ بتونید ترسیم کنید. پله ال شیپ رو با هر کدوم از مدل های مختلف پله های موجود در رویت میتونید ترسیم کنید، چه کانکریت باشه چه اسمبل باشه و هر متریالی میتونید باش در نظر بگیرید. بچه‌ها دیدید که در حالت ترسیم پله های ال شیپ ما نمیتونیم از استرینگر استفاده کنیم چون از نظر بصری جذابیت نداره و در قسمت اتصالات ما دچار مشکل میشیم. به خاطر اینکه این مشکل رو برطرف کنم یه تریکیت بهتون آموزش دادم که شما میتونید از پینت برای متریال دادن به قسمتی که میخواین استرینگر داشته باشه استفاده کنید و برای ارائه ازش بهره مند بشید. دوستان اگر این ویدیو براتون مفید بود لطفاً لایک کنید، برای دوستان مهندستون شیر کنید. همچنین اگر سوالی داشتید حتما کامنت کنید، من پاسخگو هستم. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.